برست، پدر و مادر احترام کن، دعاشو بگیر. روزی می روند والله قامتت می شکنه، خانت به نور می شود، تاریک می شود زندگی. خیلی حیات دیگرمون تغییر می یابه، به سرپوشه می مانی. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، ترک ما کردی و با خاک هم آغوش شدی. خانه را نور اگر بود زی رخسار تو بود، ای چراغ دل من از چی تو خاموش شدی. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران نوده گل با یک تاری سفید موی مادر. برادری بزرگوار به قدرش برست که نمی آبیش. والله قسم ده آرزو مثل من برین می سوزی، می خواهی که یک بار پیداش کنه ای پدر جان بگوی دیگر نمی آبیش. می خواهی جای تنهایی باشی یک فریاد کنی تا اینکه درون سینت خالی شود، چون اینجا هم پیدا نمی کنی. برادری عزیز و بزرگوار به قدر پدر و مادر برست. برادری عزیز و بزرگوار به قدر برادر برست، به قدر یار و دوست برست، آخر جدا می شوی. چی نوعی که امروز از رمضان جدا شده ای ساده ای، روز از این عزیزها جدا می شوی. اگر تو نروی حتما اونها از تو می روند و جدا می شوند. یک عمر از این بی پرواگی و بی احترامی می سوزانند تره. یک عمر از فراق از داغش می سوزی برادری عزیز و بزرگوار. و آخر جبرائیل علیه السلام گفتند و عمل ما شئت فانک مجزی به. عمل کن، هر کاری میخوایی برادری عزیز بکن، ایرا فراموش نکن که آخر از این کردار جزا میبینی. اگر عملی خوب باشه به سر بلند، به آب و رو، به عزت و به حرمت نزد پروردگار میروی.